از سالیان پیش یک سوال هستش که ذهن منو مشغول کرده که هیچ وقت به نتیجه در موردش نرسیده بودم. اونم این که قوی ترین کاراکتر انیمه کیه؟ من مدت‌ها زمان گذاشتم، مدت‌ها تحقیق کردم، گشتم و برای این کانتنت تخصصی و فوق تخصصی زمان بسیار گذاشتم. شبها نخوابیدم، 69,000 ساعت و 420 دقیقه وقت گذاشتم براش که بتونم بهتون یک کانتنت درخور این تاپیک و موضوع بسیار مهم و بسیار سخت برای بررسی ارائه بدم و به یکی از بزرگترین سوالهایی که از همون موقعی که انیمه با این به وجود اومدش برای طرفداران و حتی هیترها ایجاد شد بهش رسیدگی بکنم. و این سوالی که ذهن من رو از کودکی درگیر کرده، از همون سنی که برای اولین بار من گوکو را دیدم که با دست خودش بتونم بهش برسم و جوابش رو پیدا بکنم. و الان رسیدیم به اون نقطه. تمام زحمتی که من این چند سال کشیدم که این 2 سال و اندی باشه برای این بود که در این لحظه به این نقطه برسیم که من بتونم با دانش اندوخته شده برسم به محتوایی که هیچ وقت نتونسته بودین جوابش رو پیدا بکنیم، که قوی ترین کاراکتر انیمه‌ای کیه. برای این کار من بسیار تحقیق کردم، بسیار زمان گذاشتم، آثار بسیاری رو دیدم و سر زدم به منابع انیمه. در این منابع انیمه من تحقیق هایی کردم که ببینم کدام یکی از اساتید گوکو، سایتاما، دکو، لیوای کوتوله، راکلی، شگی، آنسباخ، بوروتو یا روبینسکی قوی ترین کاراکتره. تمام زمانی که من گذاشتم من رو به این واقعیت رسوند که قوی ترین کاراکتر تو کل انیمه های تاریخ بشریت از قدیم حال تا آینده طبیعتاً کسی نیست جز میلکی از اثر بسیار زیبا و فاخر پرو تیچر، چون که معلم خوبی هستش و شنا بلده. و بله الان ویدیو شروع شدش. دوستان خوش اومدید به یک ویدیوی جدید. دقیقاً چیزیه که فکر میکنید ویدیو، ولی اونی که فکر میکنید هم نیستش. ببینید دوستان، بعد از اینکه این بحث سرطان مزخرف و بدون نتیجه رو ما در فندوم‌های مختلف در تمام دنیا داشتیم، متاسفانه من دیدم در فندوم فارسی هم دیده شده، تو اینستاگرام دیدم، همه جا من دیدم و خواستم که یک صحبتی در این مورد بکنیم و اینکه چرا کلاً مقایسه کاراکترهای انیمه‌ای از یونیورس ها و از آثار مختلف با هم دیگه یک حماقته. اگه جدی داره انجام میشه، اگه شوخی فانه داره هم میخندیم، ولی جدی هست. چون یک سری اساتید من دیدم که مثلا و مدت ها پیشم بوده که افرادی می اومدن و میگفتن که آره گوکو سایتاما رو میزنه، سایتاما گوکو رو میزنه. میمش خیلی هست تو کامیونیتی گلوبال، ولی ایران هم من تو چت های مختلف دیدم، تو کانتنت ها دیدم. و ببینید میخوام در این مورد صحبت بکنیم. اول از همه شاید براتون سوال باشه که این محتواها از کجا داره میاد. اینا نمونه انگلیسی داره، اینا همشون نمونه انگلیسی داره، تحقیقی نمیخواد. شما یه لیست باز میکنی و میری پی کارش. اگه خودت چیزی نداشته باشی برای ارزیه لیست وا میکنی، یکم تغییرش میدی، ارائه میدی به عنوان تاپ 10 تاپ هرچی تاپ ان یا نمیدونم 10 لحظه خیس کننده نمیدونم آنجی وقتی که داشت پشتک میزد و ساشا داشت پوتیتو رو در باسن خودش فرو میکرد. درست کردنش که کاری نداره. اگه صورت جدی درست میشه خب کار مشکل داره، اما اگه به حالت فان درست شه و دور از تعصب اوکیه، نسبتا حداقل میشه بهش خندید. اما یک مشکلی هست، واقعا اساتید اینها رو جدی میگیرن و میخوام بهتون بگم چرا مزخرفه. گفتم که منبع میتونه اکثرا منبع خارجی باشه، چون اساتید که متاسفانه کلا همه چیشون کپی پیست خارجی هاست و خودشون برای ارائه چیزی ندارن. و ببینید این کانتنت میتونه زاده خود ذهن فرد هم باشه، توجیه کردنش هیچ کاری نداره. یه کاراکتر رو میگیری شما که یک قدرتایی داره و بعد میگیم به نظرم از همه قوی تره. نظر شخصی هم هستش همینطور هست، ولی پای اساس علمی و پای اساس علمی که نه، پای اساس نداره که به اثر مربوط باشه. مثالشو میزنم بچه‌ها، یک کاراکتر در یک یونیورس بسیار قویه، همه رو جر میده، ولی اون کاراکتر رو برای مثال یک کاراکتر از فیست آف نورث استار رو پرتش کن تو ناروتو، چه بلایی سرش میاد. پرتش کن توی دراگون بال، جاهایی که پاور سیستم های مختلف وجود داره. ببینید شما تو هانتر ایکس هانتر هم نیست اساتید، حداقل برای کسایی که محتوا سازن از شما انتظار نمیره هانتره. どうも皆さんこんにちは。ハンターハンターを描いている富樫義弘です。ハンターハンターのそれでは失礼します。هانتر اثرش سیستم نن رو داره، پاور سیستمش اصطلاحاً. پاور سیستم نن رو شما نمیتونی بیای بذاری کنار پاور سیستم مثلا بگم گنجوتسو و نینجوتسویی که ناروتو داره و بخوای نتیجه گیری بکنی. چرا نمیتونی؟ چون پای اساس به هم ربطی نداره. مثالش رو میخوام بهتر براتون بزنم. فرض کنید در یک دنیایی هستیم که تمام هستی، همه کسانی که اونجا هستن
از بد و کودکی یک سری قابلیت دارن که برای مثال میتونن نامرئی بشه، یا بهترشو بگم که میتونن هر وقت دلشون خواست از دهنشون آتیش خارج بکنن، یا ضربه بهشون وقتی میخوره چیزشون نمیشه، نمیمیرن به اون حالت. مثلا اگه سرشون رو قطع بکنی هم حتی نمیمیرن، باید مثلا چه میدونم روشون توف کنی. توی کاراکتری رو میاری از یه دونه یونیورسی که توف بلد نیست روی اینا توف بکنه، خب هیچ وقت نمیتونی اینا شکست بده وقتی توف بلد نیستش. اصلا توی زندگی اونا این توف تعریف نشده. خب خیلی مثال مسخره یا، ولی یک چیزی واسه اونا تعریف نشده واسه اینا تعریف شده. یک سری چیزها اونجا هست اینور نیستش. مقایسه خاصی نمیتونید انجام بدید. برای مثال یکی از مقایسه هایی که من کم ندیدم، آقا شما ناروتو رو میگیری میذاری کنار گوکو، خب عزیز دل من این چه مقایسه ایه؟ اصلا توی دنیای درگن بال شما مگه نینجوتسو داری چی رو با چی مقایسه میکنی اصلا؟ به نظر من اگه حالا قرار باشه میتونی این استنباط رو بیاری، میتونی بگی که آقا اگه دارم مقایسه این شکلی میکنم انقدر دیدی فکاهی و مسخره، میتونی بیسش رو برای اساس بگیری، چون باید یک چیزی داشته باشه که روش بحث کنی، باید یک پایه اساسی مشخص باشه. میتونی بگی خب آره میاد اونجا گوکو روبرو میشه با مثلا میافته جلو ایتاچی، بعد خب حالا گوکو میتونه قوی ترین کاراکتر کل تاریخ بشریت باشه دیگه، کار نمیتونه کنه، تموم شد باخت. با همین سیستم بریم جلو، اگه با این استنباط بریم هر کاراکتری بیاری که دنیایی باشه که اون سیستم نینجوتسو و گنجوتسو اینها رو نداشته باشن، بیفته اونجا پاره میشه، یارو در میاد تو تا میخواد کاری انجام بده، یهو اینا زدن کنسلش کردن، یعنی اصلا طرف نمیفهمه چی شد. ولی از اون ورم میسنی میتونم بگم نه اینا به نظر من گوکو انقدر قویه و انقدر خفن هستش، کیاناش زیاده، پاور لولش بالاست که اصلا اینا روش اثر نمیکنه. خب اونم استنباط طرف، اونم با همون استنباط میگه گوکو همه رو میزنه. اینا همه استنباط ببخشید شورتی اصطلاحا، شما تو شورت این استنباطا رو میکشی بیرون، یعنی فایده ای نداره. بعد مثلا میای حوادث مختلفه یا یه کاری که خیلی انجام میدن، حوادث مختلف انیمه های مختلف آثار مختلف میذارن کنار هم، میگن به این دلیل اینطوری، مثلا فلان کاراکتر یه یونیورس ترکوندش، یونیورس رو کنسل کرد، زنوسامای درگن بال یه بشکم میزنه، جهان هستی ناپدید میشه، یه کهکشان ناپدید میشه. خب من از شما سوال دارم، الان کی میخواد مثلا جلوی این وایسه؟ جدی دارم میگم اینو دیگه، کی میخواد جلوی این وایسه؟ یکی هو در میاد تو میگه فلان کاراکتر جوجو که زمانو نگه میداره استندش میتونه جلوی این وایسه، چون زمانو نگه میداره. در جوابش یکی دیگه میگه این که کهکشان رو کنسل میکنه تو زمان نگه داشتن جلوشو بگیره. میدونی چه بحث مزخرفیه اگه جدی بخواد انجام بشه؟ من مشکلم با بحث جدی اینه و کلا پدیده تاپ 10 که یکی از زردترین چیزهای ممکنه. شما تاپ 10 دیدید زرد رو بچسبونید تو سرش. تاپ 10 نمیدونم کاراکترهای انیمه، نمیدونم تاپ 10 کاراکتر انیمه که در حال پشتک زدن یه جا شفت توی جای دیگه‌اش گفت رفت توش، اینا یکی از مزخرف‌ترین کانتنت ممکنه و اینکه به صورت جدی درست میشه واقعا مسخره است. و میدونید دلیلش چیه؟ تک تک این تاپ 10 ها رو بدید محتوا سازها تو هر پلتفرم، تو یوتیوب، تو اینستاگرام، هر جا برید این تاپ 10 رو نگاه بکنید، بعد همونو برید تو سی وی آر با اسکرین رنت بگیرید. تو سایتی که خیلی استفاده میکنم، من این ویدیو رو در مورد اون درست میکنم به زودی میاد، همش سورسش بیسش اونجاست و اینها سوژن سی وی آر رو، اینا منتظر ویدیو سی وی آر باشید. سی وی آر سوژه است، یعنی میخندن بهش، اینطوری که مثلا میگه این سی وی آر رو وا کردم دیدم فلان چیزا نوشته، مثلا دور هم میخندن برای هم دیگه میفرستن. حالا کامیونیتی ایران خیلی الان نوزاده، شما که اینجا نشستین کامیونیتی یوتیوب که با خودم به وجود اومد، کامیونیتی یوتیوب انیمه ایران اصلا وجود نداشته، یه همچین چیزی نوزاده، الان آروم آروم داریم میریم جلو. ولی کامیونیتی ایران به طور کلی تازه داره یه سری اینجور چیزا رو باش ارتباط درست برقرار میکنه و میبینه که وجود داره. یعنی اگه انجام میشه واسه فان باشه بخندیم اوکی تره تا این کیس جدی. خب محتوا زرد دیگه، شما تاپ 10 میبینید دیگه اینو متوجهش بشید. میگم اون یه ویدیو جدا واسش دارم. اما خب با همین سیستم بریم جلو. من الان میتونم بشینم شما رو راضی بکنم که آدجن روبینسکی لژند اف گالاکتیک هیروز که معرفیش هم کردم، بهترین انیمه هست که من دیدم، توضیحش هم دادم، اینو من میتونم بیام بگم این قوی ترین کاراکتر کل تاریخه. چرا مثلا میگه هیچ کاری نمیتونه بکنه، یه مش بزنم میفته؟ یا برادر من ندیدی چی کار کرد بدون اینکه نیاز به مش زدن باشه؟ همه قدرت رو اینه، چون بیس تعریف این که قدرت رو چیه هم خیلی فرق میکنه. برای مثال شما کاراکتری دارید، شما یه لایت یاگامی دارید که هنر رزمی بلد نیست ولی واقعا زرنگه، یا الو دارید که واقعا زرنگه، اینو میندازید کنار یکی مثل گوکو، شاید اگه وقت داشته باشه یه چیزایی درست بکنه که گوکو کنسل بشه. من خودم درگن بال فنم، اونها مثلا گوکو رو میارم به خاطر همینه. اما به طور کلی بچه‌ها تو دام این بحثا نیفتید، چون بحثش هم من دیدم زیاد میشه، اصلا اهمیتی نداره. بخندید، برید دور هم ترول کنید، برید مثلا بگید آره به نظرم فلان کاراکتر قوی تره، ولی جدیش نگیرید. اینا که جدی میگیرن واقعا تباهن دیگه. من حرفم براتون همین بود، واسه کسایی که فکر میکردن که با توجه به تامنیلش قراره بیام من محتوای فاک زرد 10 تا کاراکتر برتر تاپ 10 من کلا خوشم نمیاد.
کار تاپ 10 کار زردیه، محتوای خیلی بی ارزشیه، ولی همچین چیزی رو به این حالت من دیگه فکر می‌کنم درست می‌کنم نشناختید بعد 500 ویدیو یا تازه اومدید تو پلتفرم. آشنا بشید مشخص میشه. مثلا خیلی‌ها تا احتمالاً این تامنیل رو دیدن خندیدن. امیدوارم شب و روزگار خوبی داشته باشید و تشکر می‌کنم که همراهی کردید و شبتون هم بخیر. ایتسم بهتون بگم اکانت‌ها ما یعنی لیستتون رو آپدیت کنید، بهتون میگم چه. و اینو گفتم آخر ویدیو بگم واسه کسایی که دنبالن پیگیرن تا آخر ویدیو می‌بینن اونا پیگیر باشه، اونا بدونن بهتره. یه رکب بخورم اونا که کامل نمی‌بینن. تشکر بسیار بچه‌ها. ویدیو رو هم اگه دوست داشتید کامنت زیرش بذارید، چون یوتیوب الان نوتیفیکیشن هم نمیفرسته. من خواهشی که ازتون دارم اینه که تو این 2 سال همچین خواهشی ازتون نکردم. خواهش میکنم اگه خوشتون اومد یا هر چی کامنتی بذارید، شیر کنید، هر چی. اگه هم نکردین باز دمتون گرم. شب و روزگارتون خوش بچه‌ها و فعلا.